ضرر رو با ضرر جبران کن. فرض کن یک کسب و کاری داری که 1.5 سال داری کار میکنی و توی این 1.5 سال نزدیک 20% ضرر کردی. چی کار میکنی؟ ادامه میدی مسیر رو؟ ادامه میدی چون که از تغییر میترسی؟ قاعدتا نه. عقل سلیم میگه که کلا جمع کنی بری سراغ یه کار دیگه. در واقع تو اگه به اون کاسبی دوباره پول تزریق کنی، مثلا طلا بفروشی بری جنس بخری، ضرر رو با ضرر جبران کردی. چند روز پیش یکی از بچهای خوب گروه پیام داده بود تا اینکه بخواد عضو کلاب بشه. نترس اسمتو نمیبرم. و بعد از اینکه پشتیبانای استراتژی تریدر بهش گفته بودن که باید ژورنال نویسی داشته باشی و به صورت منظم جلسات رو شرکت کنی، این پیام جالب گذاشته بود. گفته نمیشه آخه، یعنی وقت ندارم برای آموزش. وقت دارم اما نمیدونم، اعصاب و حوصله‌ای برام نمونده برای یادگیری و آموزش. این 2 ماه کلی ضرر کردم، فقط میخوام سیگنال خرید و فروش داشته باشم، ضررام جبران شه. بازم فکرام میکنم، اوکی شدم، مزاحم میشه. خیلی جالبه. ما آدما خیلی دوست داریم زمانی که ضرر میکنیم ضرر رو با ضرر جبران کنیم. نکن رفیق، نکن این اشتباه رو نکن که هم سرمایت بره، هم اعصابت بره، هم زمانت بره. عمرتو هدر نده. واقعا بعضی وقتها بهتره که سراغ یه کار دیگه بری.